توی این ویدیو میخوایم کیف پول لجر رو باز کنیم، یعنی آنباکسش کنیم، ببینیم چجوری باید باش کار بکنیم، چه نکات امنیتی رو با حواسمون باشه. با ما همراه باشید. مرسی که اومدید توی کانال. اینجا کریپتو کوشم، من کوشانم. توی این ویدیو میخوایم اول لجر رو باز کنیم یا به اصطلاح خارجی آنباکس کنیم، ببینیم چیا توشه و چجوری باش کار بکنیم و نکات مهم که هک نشیم چیه و چنین چیزایی. خب اول از همه باید بگم که شرکت تهران والت خیلی لطف کرده، ازش خیلی تشکر میکنم. برای من یه لژر نانو فرستادن. لینک های افیلیت این پایین هستش، همش توی قسمت توضیحات. همچنین تایملاین ویدیوام رو میخواین جابجا کنین برین یه قسمت دیگه، من اینا کامل میذارم، اول نگاه بکنین. همه ویدیوام هم دارن. بنابراین لینک پایین اگه خواستین خرید بکنین، من حالا توصیه میکنم ویدیو رو تا آخر ببینین. برای من یه بسته خیلی قشنگی فرستادن که این بسته رو من باز میکنم. خب حالا ببینیم که چیا توی این بسته هستش. یه کارت خیلی قشنگی فرستادم با یه جعبه لژر نانو اسه. این کارت چیه؟ بذارین نگاه بکنیم. من خود بیام جلو. حالا من این عکسشو الان میزنم اینجوری بیاد اینجا. خب نوشته که اول مشتری گرامی لطفا در هنگام استفاده، خوشگل هم هستش، من خیلی دوست داشتم اینو. یک، ریکاوری کدایی که در هنگام نصب و راه اندازی کیف پول تولید میشه مخصوص شما بوده و حتما در نگهداری امنیت آن دقت لازم را داشته باشید. بنابراین خیلی مهمه. این خیلی مهمه که نکته یک گذاشتن، چون منم خواستم نکته یک بگم که آقا از جون مهمتره. این میگم پول عزیزتره، اینم از جون عزیزتره. چرا؟ چون که این کدا رو هر کی هر جای دنیا، اصلا مهم نیست کی باشه کجا باشه، داشته باشه، حالا خودتون باشه هر کی دیگه باشه، رفیقتون باشه، اینا کلا میتونن چیکار بکنن؟ بیان اینو ریکاور بکنن، یعنی کیف پولتون رو بدونین که شما، یعنی تو دستتون کیف پولتون دارین، پولش یکی دیگه اجاری برمی‌داره. بنابراین این کلمه های ریکاوری رو خیلی جدی بگیرین. دو، از نصب هر گونه اپلیکیشن تقلبی و متفرقه آره خب طبعا میریم چیز رو میریزیم از وبسایت خودشون، میریم کیف پولش رو دانلود میکنیم لژر لایو رو. سه، برای استفاده از کیف پولای سخت افزاری میباید حتما از وی پی ان. بابا این وی پی ان هم پدر ما رو در آورده تا ولی شما بلاک نشه. باش، راجع وی پی ان هم من تو اینستاگرام هم یه هایلایت میسازم. حالا هنوز نساختم ولی امشب احتمالاً درست میکنم. چه وی پی ان خوبه، کجا استفاده بکنیم، از خودتون پرسیدم، تحقیق کردم و به زودی هم میذارم. حتما اینستاگرام من دنبال بکنین، نگاه بکنیم بهش. 4، مثلا که داره باتری میواشن رو حتما با لپتاپ کامپیوتر شارژ نمایید. آره برق نزن یا منفجر بشه چون برق زیاده. تراموات تنها فروشنده که پولای سخت افزاری باشه هیچ کدوم مسئولیتی ندارد. منطقیه، ربطی به درونه که پول ما دارن. توجه داشته باشید مسئولیتی که شامل گارانتی میباشند را میبایستی 24 ساعت از زمان تحویل کالا حتما در وبسایت ثبت کنید. بنابراین حواستون باشه، شما میذارم چش خودم اینو ثبت بکنین. شماره ها همه چیزشون هم که اینجا هست. و آره یه سری چیزام بهم حمله کردن، مثل یه سری موجود خارجی هم بهم حمله کردن رو هوا. آره خلاص بنابراین حواستون به این باشه. این خیلی چیز خوشگلی هم هستش. خب حالا بریم اصل قضیه. خود آقای لژر نانو اس، این میبینین که من اینجا نشون بدم این کامل چیز شده، بسته بندی و اینا شده. بنابراین حتما باز نباشه. اگه باز باشه خب طبعا باید بهشون بگین که چرا بازه، چون حالا میریم تو ویدیو حواسمون هست به این نکته. بعد دیگه چی؟ این پشتش هم میخواین یه نگاه بندازین چی داره. بریم سراغ باز کردنش. خب نکته مهمی که با حواستون باشه اینه که سابسکرایب و لایک بکنین. این از همه نکته مهمتره. بریم باز کنیم ببینیم چه جوریه. من خورده حواسمو جمع کنم که خودمو سوراخ نکنم. خب باز شد. اینم میذارم اینجا که اگر سابسکرایب لایک نکردیم. خب اینو این شکلی بازش میکنیم. لژر نانو اس رو فکر کنم لژر نانو ایکس از اون ور باز میشه. اینکه این ورش خالیه، طبعا قسمت پرش اینجاست. ببینید که روش اثر انگشت و اینا نباشه که خیلی ترتمیز و خوشگل و اینجور چیزاییه. نگاه بکنین میبینی قطعا. خب بریم چیا توشه. حالا یه دونه خود لژر قطعا. اینا اگه بخوایم بازش کنیم ببینیم چه جوری باز میشه. اینجوری باز میشه. حالا میچرخه، رنگ‌های مختلف داره. بعد دو تا کلید روش داره. این دو تا کلید با هم که بزنین تایید میشه. اینو بزنین میره چپ و راست و اینجور چیزا. بعدی قبلی، مرحله بعدی قبلی. چیز جالب و خوشگلیه. روش نوشته لژر طبعا. خب ببینیم توی این بسته چی هستش. توی این بسته که خب این که مهم نیست دیگه. چی هستش که مهمه؟ چقدر چیز نیست. یه سیم داره که احتمالا این سیم وصل میشه به کامپیوتر. قطعا وصل میشه، یعنی وصل میشه به کامپیوتر و از اونجا وصل میشه به لژر. بعد یه بند جالب داره. یه بند جالب دیگه هم داره که این بنده دوست داشتین اینجوری بگیریم بچرخونین. یه دونه این حلقه هم داره که من احتمالاً به عنوان جاسوسی ازش استفاده بکنم، چون که حلقه واسه چی اندازه اینجوری کنم. خب بعد توی این دوباره یه سری دیگه داره. یه ولکام فلان نوشته. توی این یه سری چیز میز هست، یه سری کاغذ هست. این کاغذها چیه؟ یکی نوشته که اینو نگاه بکنین.
Did you notice؟ آیا بهش توجه کردین که هیچ انتای تمپرینگ استیکری روی باکس نیست؟ باشه. میگه که چی کریپتوگرافیک مکانیزم چکس the integrity of فلان each time power is on و اونقدر چیز مهم نیست، میندازیم اونور. Getting started thank you for خواهش میکنم چجوری میتونید شروع کنید. و حالا قسمت مهمه recovery sheet، همون چیزی که راجعش حرف زدم. خب کلمه ها رو باید یه جایی بنویسین. خودکارم کجا گذاشتم؟ اینا خودکارم. خب من خودکارم هم آماده کردم این شکلی. recovery sheet این پشتش جایی هستش که کلمات رو میتونین یادداشت بکنین روش. اینجا نوشته 1 2 فلان، کلمه ها رو اینجا بنویسین. وقتی دستگاه رو روشن میکنه حالا بهتون نشون میدم میاره. این ستاش هم که تکراریه دیگه، همون ستاست. اینجوری میتونین نگهش دارین. آره اینا جای مهم یاد نگه دارین. جای مهم منظورم اینه که یعنی یه جای امنی نگه دارین. حالا مهم به هر حال کلمش هم اینور نگاه کنین نوشته که welcome to ledger nano فلان. خوشگله دیگه welcome to ledger nano. خب من این دکمه رو میزنم اگر دستم نیفته. نوشته که با این چپ و راستی ها میتونیم بزنیم بریم چپ و راست. خیلی واضحه دیگه، بهتون الان گفتم اینو. خب press both buttons to validate، میگه این دوتا دکمه رو بزن که ولیدیت بکنه ایناش. نگاه کنین. خب پس من دوتا کلیدو میزنم، یه بار دیگه هم میزنم. get started. اینجاش مهمه. وقتی اینا رو میزنیم میرین جلو دوتا گزینه میاره. یکی نوشته که set up از new device به عنوان دیوایس جدید نصبش کن، یا restore from recovery phase. یعنی چی؟ یا بازگردانی کن با کمک کلمه. گم کردین رفتین یه دونه دیگه خریدین میخواین بزنین، یا هکر هستین و هکر که نیستین دزد هستین، احتمالاً کلمه‌ای که دزدیدین و رفتین رژه خریدین که باش بتونین بزنین. بنابراین حالا من این دکمه رو میزنم، میگه جفتشو بزن که ولیدیت بشه. باشه جفتشو زدم. میگه که چوز پین کد. پین کد انتخاب کن براش. باش من پین کد انتخاب میکنم برات. کانفیرم گفته پین کد، بنابراین دوباره پین کد رو بزن. خب بعد از اینکه پین رو وارد کردم یه مرحله میاره میگه که write down your recovery phase. حواستون باشه که حتما باید به این قسمت برسین، یعنی با همین مرحله رو شما طی بکنین. write down your recovery phase یعنی با خودکار بنویس اینا رو. بنویسم. خب بعد اینکه نوشتین چه اتفاقی میفته؟ میگه که چپ رو بزن تا کلمات رو تایید کنی. بنابراین میخواد از من دوباره کلمه بپرسه. خب حالا چی میگه؟ میگه که دکمه بعدی رو بزن برو کلمات رو تایید کن. باشه پسر خوب الان میزنم. خب میگه که کانفیرمش کن. کانفیرمش میکنم. خب این کلمه هم رو زدم و تموم شد. نوشته الان این 24 کلمه به جونت بنده، فقط این 24 کلمه رو از دار دنیا داری. و نوشته که یه جای امن نگرش دار. keep them in a safe place. جای امنی هم نگرش میداریم. secure place. حالا never share with anyone، به هیچکی نشون نده. جفت کلیدا رو بزن بریم مرحله بعد. داره پروسس میکنه همینجوری همینجوری و همینجوری. نوشتش که دیوایس جدیدتون آماده است. خب اینجا وارد منوی اصلی شدیم. یه جا قسمت نوشته settings که تنظیماتش هست، بخوایم مثلا رمزتون رو دوباره عوض بکنین، نمیدونم ریستش بکنین، از اول از همه چی انجام بدین، ایناست. یه قسمت دیگه هم داره که نوشته install app که اگه روی این کلیک بکنیم نوشته که open ledger live to install apps. بنابراین من برم روی لپتاپ الان ledger live بریزم. بنابراین من یه بشکن میذارم که کنار سر الان سایت ledger اومد. خب حالا بریم. اینجا نوشته که اسم سایت هم ledger.com/ledgerlive. با VPN برین توش چون فکر کنم فیلتر نمیاره. من دیگه انقدر روشن همیشه دیگه اهمیت نمیدم. میرم دانلود رو میزنم. حالا که دانلود رو میزنم یه صفحه میاره نوشته که ledger live دانلود. اوکی. خب موبایل که نمیخوام، من با لپتاپ دارم کار میکنم. بنابراین نوشته که ledger live اپ رو بنویس. کدومو میخوای؟ خب من مک دارم و مک رو انتخاب میکنم. اگه ویندوز دارین ویندوز بزنین، اگه مثلا لینوکس دارین لینوکس بزنین. خب سیوش کنیم. صبر میکنیم تا این دانلودش تموم شه. خب وارد اپ شدیم. نوشته که خوش اومدیم به لژر لایف. کدوم میخواین؟ این شکلی رنگی میخواین؟ این شکلی رنگی میخواین؟ که ای من این رنگی برام
بهتره. البته اینم قشنگه. خب نوشته که بعد چیکار بکنیم؟ set up as a new device، یعنی به عنوان یک دستگاه جدید میخوایم اینو سوارش بکنیم، دستگاه قبلیمون رو بیاریم بیخیال شیم و اصلا لجر نداریم. بنابراین میخوایم دستگاه جدید سوار بکنیم و لجر نانو اس هم داریم. نوشته که پین خودتو استفاده کردی؟ آره. ریکاوری تو نوشتی؟ آره. میگه که اینجا خیلی مهمه، میگه لجرت واقعا اوکیه، مال مثلا دوزی موزی و اینا نیستش که مال خودمونه دیگه. میزنه چک نه. بنابراین میگه لجرتون رو وصل کنید. کانکت ان آنلاک. باش، من این کار رو الان انجام میدم به این شکلی که کانکت. الان کانکت کردم. خب حالا میگه بازش بکنیم. پینم رو باز باید بزنم. اینم از پینم پینم بازش کردم. خب حالا وصل شده، داره لود میکنه. چی داره لود میکنه؟ میگه که اینجا بهم اجازه بده که وصل بشم بهش. نوشته allow ledger manager که من خب این دوتا رو میزنم که اکسپت بکنه. اینجا باز لودینگ میزنه، یعنی حالا چیکار میخواد بکنه؟ آره دیوایس هم سالمه. بنابراین مرسی از ترامالت که دستگاهی خوبی وارد کردن. کانتینیو. حالا اینجا پسوردی باید بزنیم. مثلا چه پسوردی بزنیم که خدا رو خوش بیاد که بتونیم وصل بشیم؟ مثلا یه پسوردی من همینجوری میزنم، حالا احتمالاً بعدم عوض بکنم، مثلا یه چنین پسوردی. خب میگه که پسوردتون هم به کسی ندین. پسوردتون هم اگر از دست بدین به این معنیه که باید ریست بکنین، دوباره برین. البته ربطی به دارایی هاتون نداره، بنابراین حواستون باشه. خب کانتینیو، ادامه بده. نوشته که این دیتا ها رو بفرستم برای فلان. من میگم که نه، اینترنت منو الکی هدر نده. آقا خیلی مبارکه، دیوایسمون ستاپ شد. بعد داره از این پیش‌پیش‌تی‌ها میاد بالاش. میگه اوپن کنیم لژر لایو. اینجا میتونیم بریم احتمالاً اصلا سورس کدش ببینیم. اینجا توییترشه، اینجا ردیتشه. اوپن کنیم بریم چه جور چیزیه. یه سری توضیح و اینا داره که اینو حتما بخونین. بعد میگه که حالا بریم توی منیجرمون ببینیم چیا داریم. چقدر قشنگ، واقعا لذت بردم. نوشته که اینجا منیجر، بنابراین داره لود میکنه. این بالا نوشته اگر آپدیتی هم باشه اون بالاش احتمالاً میاره. اینجا نوشته که مثلا فرمورت آپدیت قسمت جدیدترش اومده، میتونی آپدیت بکنی، چقدر جا گرفته و چقدر اپ داری و من میتونم همه اینا رو اینستال بکنم روی دستگاه. اینا الان نوشته اینستالینگ که داره اینستال میکنه و میتونیم اپ هم سرچ بکنیم، مثلا واسه بیت کوین اینو بریزیم، واسه اتریوم و اینو بریزیم و هر کدوم میخوایم و اینجا اینستال بکنیم. خب اینستال کرد الان. حالا میگه یه حسابی بهش رو مثلا باید وصل بکنیم. خب باش، اینجا هم که این قسمت ها هم که پورتفولیومون و اینا رو نشون میده، بعد میگه حسابی بهش وصل بکنیم ببینیم چی میشه. اینجا الان یه گزینه بیت کوین اضافه شده به من. چه قشنگ. من روی این بیت کوینه کلیک میکنم، میگه اپلیکیشنت وصل، آماده است، ورژنت فلانه. باشه دمت گرم، مرسی مشتی. خب این که از این اپلیکیشن آقای بیت کوین. حالا ببینیم چی کارا میتونیم بکنیم. نوشته که quit the application on your device. ببخشید کار بدی کردم، کویت کردم. باشه ببینیم که چیکار میخواد بکنه این. برگرد لودینگ. چقدر آرومه. خب 40 کیلوبایت الان استفاده کردم از کل 160 کیلوبایتی که دارم. 120 کیلوبایت هم مونده. اد اکانت رو میزنم، میگه حسابی باید بهش وصل بکنید دیگه. خب کریپتو asset دیوایس. اینجا میگه open bitcoin app. من اون اپ رو که الان نشون دادم اوپن میکنم، می‌نویسه application is ready. خب حالا داره سینک میکنه، داره وصل میشه بین این و اون. دیتاهاشون رو دارن با هم رد و بدل میکنن، ببینیم چی میگن. خب توی این صفحه الان میگه که شما چه جور آدرسی رو میخواین واسه بیت کوینتون. قبلا توضیح دادیم که نیتیو سگویتون آدرس قدیمیه بود، سگویت جدیده که سریعتره، حجم کمتری بلاکاش میگیره و اینجور چیزا. حالا بعضی اکسچنج ها ممکنه ساپورت نکنن. من جفتش رو میزنم و اد اکانت رو میزنم. حالا میگه که آقا بیت کوین اد شد بهتون، شولولولو، متشکرم، اینجا بیت کوین دارم.
الان اینجا میتونم بفرستم، مثلا میگه که به چه نوع آدرسی، اینجا آدرسشو کپی میکنم، مثلا یه آدرسی حالا اینجا هستش، البته دوربینم میخواد استفاده بکنه که من الان اینجا سلام برو چخه. بعد اینجا میتونم مثلا آدرس بیت کوین یارو رو بفرستم که میگه آدرسش اشتباهه و احتمال برش میپرسه چقدر میخوای اینا، میفرستم، بعد رو اینجا تایید میشه. بعد برای اینکه مثلا دریافتم بکنیم میگه چه نوع آدرسی میخواین، سگویت، میزنم کانتینیو. بعد کانتینیو چی میشه؟ میگه صبر کن، میگه این آدرسته که خب باش این آدرس منه، برای هر کسی بخوام میفرستم و برام میریزه این پول رو. چقدر عالی. الان تقریبا همه چی رو روی اینجا چیزایی که ضروری بوده یاد گرفتین. آدرسمو اینجا هم نوشته، 3 تا آدرس داده بهم، روی این نوشته دیگه، حالا مهم نیستش، من میذارم کنار. برای شما الان یاد گرفتین که چجوری میتونین الان آنباکس کردیم لجر. اول از همه لجر نگاه کردیم تو چیا بود، خیلی چیز جالبی بود. دمت گرم ولت گرم، بازم من تشکر میکنم، لینک ها این پایینه. فهمیدیم چجوری میتونیم ستاپش بکنیم، نصبش بکنیم و مرحله آخر اومدیم برنامه‌ش رو ریختیم روی کامپیوتر و آدرسش رو وصل کردیم و سینک کردیم این دوتا رو به هم و الان یه اکانت بیت کوین داریم. طبعا بقیه اکانت هم به همین شکل میتونیم داشته باشیم. ویدیو قبلی من اگر ندیدین راجع به اینکه اصلا چی باید بخریم، چرا باید بخریم، لجر باید بخریم، ترزور بخریم، دورج، همه اینا رو صحبت کردیم. این بالا باز من میذارم ببینین. امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه. برای دوستاتون بفرستین اگه میخوان لجر استفاده بکنن. هر سوالی راجع به امنیتش اینا دارین از من این پایین بپرسین، چون احتمالاً سوالای زیادی خواهین داشت. من این پایین در خدمت شما هستم. نظراتتون هم راجع به لجر بگین. اگه دوستان اینجور سبک ویدیویی که خور فان بیشتری دارم داشته باشه برام بنویسین و دمتون گرم که هستین و 1000 تا برسیم خیلی خوشحال میشم. احتمالاً هم توی همین چند روز آینده واسه بایننس این یاد میدم که چجوری با فیوچرزش کار بکنین و اگر نمیخواین اصلا ترید بکنین چجوری میتونین پولتون رو یه جوری سرمایه‌گذاری بکنین، استیک بکنین و سیو بکنین و اینجور چیزهایی. توی ویدیو بعد میبینمتون. فعلا Crypto Coos.